با تو گر خواهی سخن گوید خدا قرآن بخوان، تا شود روح تو با حق آشنا قرآن بخوان. ای بشر یادی خدا آرامشی دل می‌دهد، دردمندان را بود قرآن شفا قرآن بخوان. عزت احمد ز قرآنش نمی گردد جدا، تا بیابی معنی این نکته را قرآن بخوان. نقش قرآن تا در این عالم نشست، نقش های کاهن و پاپا شکست. فاش گویم آنچه در دل مضمر است، این کتاب نیست چیز دیگر است. ای خداوند کریمی کارساز، بندگان مهربان و چاره ساز. چاره کاری منی بیچاره کن، یک نظر بر بنده آواره کن. گشتم رسوا از این شرمندگی، شرم دارم ندارم بندگی. بنده غافل به درگاه آمده، مجرم و عاصی در شاه آمده. رفت عمرم از پی نفس و هوا، شد تباه حالم خدایا رهنما. راه بالمایم صراط المستقیم، تا نگردد پیروی دری لعین. گر نباشی دستگیرم ای خدا، میبرد شیطان مرا دامی بلا. ای خدا حافظ ایمانم تویی، از شر شیطان نگهبانم تویی. غیر درگاهت ندارم پشتبان، ای خداوند کریم و مهربان. جمله مؤمنین را خدایا کن نظر، رحم داری بر یتیم و بی پدر. عاجز و مسکین و محتاج و گدا، در فغان گویان هر دم ای خدا. جمله رو بر درگهت آورده اند، چون که عاجز و حقیر و بنده اند. آن که دارد کبر و عجب و فخر و کین، گشته است او پیروی دیو لعین. لطف کن بر بندگانت ای خدا، ما گنهکاریم و تو غمخوار ما. رحم کن بر حال زاری بندگان، ای خداوندی رحیم و غیب دان. گر نباشد لطف و احسانت به ما، جمله می باشم گرفتاری بلا. از هجوم حرص و نفس و شهوتم، صد دریغا دائما در غفلتم. می خورم افسوس و درگاهی احد، از دل ناپاک گناهی بی عدد. رو به درگاهی تو آوردم کنون، گرچه باشم شیخ و شابوز و فنون. از اجل راهی گریز نیست و بس، من ندیدم از اجل بگریخت کس. ای دریغا از گناهی به شمار، کردیم بر جان خود جبر اختیار. ما به جانی خود ستم خود کردیم، زین سبب نزد خدا شرمنده‌ایم. قاری عاجز و مسکین و حقیر، رو به تو آورده است دستش بگیر. گرچه باشم پرگناه در جهان، لطف و احسانی تو دارم پشتبان. این مناجاتم قبول گردد اگر، بندگانت را نگه دار از سقر. بندگانت را نگه دار از سقر. ای خداوند خواب بودم خواب دیدم مردم، بی نهایت خسته و افسردم. تا میان گور رفتم دل گرفت، قلب چند سنگ لحد را گل گرفت.
بالش زیر سرم از سنگ بود، غرق ظلمت سوت و کور و تنگ بود. هر که آمد پیش حرفی راند و رفت، سوره حمدی برایم خواند و رفت. خسته بودم هیچ کس یارم نشد، تشنه بودم در پی یک جرعه آب. آمدن از راه نزدم دو ملک، تیره شد در پیش چشمانم فلک. یک ملک گفتا بگو دین تو چیست، دیگری فریاد زد رب تو کیست. گرچه پرسش ها به ظاهر ساده بود، لرزه بر اندام من افتاده بود. چهره ام از شرم می شد سرخ و زرد، بار دیگر بر سرم فریاد کرد. در میان عمر خود کن جستجو، کارهای نیک و زشتت را بگو. هرچه می کردم به اعمالم نگاه، بر زبان آوردنش دشوار بود. چاره ای جز لب فرو بستن نبود، گرز آتش بر سرم آمد فرو. چون ملائک ناامید از من شدن، حرف آخر را چنین با من زدن. عمر خود را ای جوان کردی تباه، نامه اعمال تو باشد سیاه. ما که مأموران حق داوریم، پس تو را سوی جهنم میبریم. ناامید از هر کجا و دل فکار، میکشیدندم به خفت سوی نار. ناگهان الطاف حق آغاز شد، از جنان درهای رحمت باز شد. مردی آمد از تبار آسمان، دیگران چون نجم و او چون کهکشان. صورتش خورشید بود و غرق نور، جام چشمانش پر از خمر طهور. چشمهایش زندگانی می سرود، درد را از قلب انسان می زدود. بر سر خود شال سبزی بسته بود، بر دلم مهرش عجب بنشسته بود. کی به زیبایی او گل می رسید، پیش او یوسف خجالت می کشید. دو ملک سر را به زیر انداختن، بال خود را فرش راهش ساختن. غرق حیرت داشتن این زمزمه، آمده اینجا حسین فاطمه. صاحب روز قیامت آمده، گوییا بهر شفاعت آمده. سوی من آمد مرا شرمنده کرد، مهربانانه به رویم خنده کرد. گشتم از خود بی خود از بوی حسین، من کجا و دیدن روی حسین. گفت آزادش کنید این بنده را، خانه آبادش کنید این بنده را. این که اینجا این چنین تنها شده، کام او با تربت من وا شده. مادرش او را به عشقم زاده است، گریه کرده بعد شیرش داده است. خیش را در سوز عشقم آب کرد، عکس من را بر دل خود قاب کرد. بارها بر من محبت کرده است، سینه‌اش را وقف هیئت کرده است. سینه چاک آل زهرا بوده است،
چای ریز مجلس ما بوده است. اسم من راز و نیازش بوده است، تربتم مهر نمازش بوده است. پرچم من را به دوشش می کشید، پا برهنه در عزایم می دوید. بهر عباسم به تن کرده کفن، روز تاسوعا شده سقای من. اقتدا بر خواهرم زینب نمود، گاه می شد صورتش بهرم کبود. تا به دنیا بود از من دم زده، او غذای روزم را هم زده. قلب او از حب ما لبریز بود، پیش چشمش غیر ما ناچیز بود. با ادب در مجلس ما می نشست، قلب او با روزه ما می شکست. حرمت ما را به دنیا پاس داشت، ارتباطی تنگ با عباس داشت. اشک او با نام من می شد روان، گریه در روزه نمی دادش امان. بارها لعن امیه کرده است، خیش را نذر رقیه کرده است. گریه کرده چون برای اکبرم، با خود او را نزد زهرا می برم. هرچه باشد او برایم بنده است، او بسوزد صاحبش شرمنده است. در مرامم نیست او تنها شود، باعث خوشحالی اعدا شود. سختی جان کندن و هول جواب، بس بود بهرش به عنوان عقاب. در قیامت عطر و بویش می دهم، پیش مردم آبرویش می دهم. تقدیم به ساعت مقدس حضرت ولی از حجت ابن الحسن علیه السلام. مسلمان چرا زار و حیران شدی، به طوفان ذلت تو ویران شدی. به موسیقی و ساز شیطان چرا گرفتار و از دین گریزان شدی. به موسیقی و ساز شیطان چرا گرفتار و از دین گریزان شدی. کمین گشت دشمن برای شما، چرا غافل از مکر شیطان شدی. زمان لبت غنچه‌ای خنده بود، چرا ای برادر تو گریان شدی. زمان لبت غنچه‌ای خنده بود، چرا ای برادر تو گریان شدی. مسلمان چرا زار و حیران شدی، به طوفان ذلت تو ویران شدی. به موسیقی و ساز شیطان چرا گرفتار و از دین گریزان شدی. به موسیقی و ساز شیطان چرا گرفتار و از دین گریزان شدی. به وحدت خروشان تو بودی چو بحر، چرا قطره گشتی و پنهان شدی. چراغی هدایت خموش است و تو کنون خالی از نور ایمان شدی.
چراغی هدایت خموش است و تو کنون خالی از نور ایمان شدی. مسلمان چرا زار و حیران شدی؟ به طوفان ذلت تو ویران شدی. به موسیقی و ساز شیطان چرا گرفتار و از دین گریزان شدی؟ به موسیقی و ساز شیطان چرا گرفتار و از دین گریزان شدی؟ ندیدی مگر عزت